بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما میخوانیم که پوینتر تو پوینتر و یا هم دبل پوینتر به معنی چی می باشد. ما خود تا هنوز خوانیم که چه قسم یک وریبل را پوینت کنیم به یک پوینتر و یا هم یک فانکشن را چه قسم پوینت کنیم به یک پوینتر، ولی امروز ما میخوانیم که چه قسم یک پوینتر را پوینت میکنیم به دیگه پوینتر. پس چیز جدید نمی باشد، راحت ما میریم و از آن استفاده می کنیم در ایدی، ولی قبل از آن ما باید بدانیم که چی می باشد، چه قسم ما آن را اکسس می کنیم. پس در استپ اول چی می کنیم؟ declare a pointer to a pointer. خب چی می کنیم؟ NC a pointer to a pointer is a variable that stores the address of another pointer. خب ایره خب ما خواندیم که استور میکنه ادرس دیگه پوینتر را. دبل پوینتر یا پوینتر تو پوینتر چی میکند؟ استور میکنه ادرس یک دیگه پوینتر را. It is denoted by using two asterisk یا star in the declaration. For example star star و یا asterisk asterisk ptr و یا هم دو تا star و یا دو چلیپا و یا دو هر چی که ما در زبان عامیانه داریم با آن از آن استفاده میکنیم و بعداً اسم جدید پوینتر یعنی اسم دوم. مثلا ما اگر یک بار داریم پوینتر پی تی آر و یا ستار پی تی آر و یا استریک پی تی آر، در برای دومش چی داشته باشیم؟ همان اسم را استفاده باید نکنیم تا پروگرام ما کرش نشود. پس بهتر است ما از دیگه اسم استفاده کنیم، 1 2 3 این تا یک چیز دیگه ما داشته باشیم. Allocating memory for a pointer to pointer when خب ایره خب هرچی که دیتا در آن باشه ما میتوانیم به خودش هم مساوی بدیم یا از دیگه جای توسط امپرسنت آن را اشاره کنیم. خب آن را ما در IDE کار میکنیم. When working with a pointer to pointer, memory allocation is done in two steps. First, memory is allocated for the pointer to pointer and then memory is allocated for the pointer it points to. خب میگه در دو مرحله ما یک مموری را الوکیت کرده میتونیم. چه قسم؟ اول میگه آن دیتا میاد با همان دبل پوینتر یا گفته میتونیم پوینتر تو پوینتر و بعد از آن را ما چی میکنیم؟ الوکیت میشود به خود، یعنی پروسس سرچپه می باشد. وقتی که ما دبل پوینتر را اکسس میکنیم اول میرود در خود دبل پوینتر و بعدا پشت سر میرود با خود همان سینگل پوینتر که ما در کجا آن را پوینت کرده باشیم. پس this is commonly used in two-dimensional array. خب بازم گفته میتونیم که بسیار مفید می باشد و یا بسیار استفاده میشد در کدام جاها؟ در two-dimensional arrays. Accessing the value using a pointer to pointer. چه قسم ما آن را اکسس کرده میتونیم؟ فقط ما دیریفرنس اپریتر از استفاده میکنیم، همین که ما برایش استریک یا پوینتر و یا هم برایش میگوییم چی؟ ستار میگیم. پس used to obtain the value stored at the address point by the second pointer. خب هر جا که این پوینت کرده باشه پس با آن میرود و آن هم باید یک دیگه پوینتر می باشد و می بیند اگر در آن هم دیتا استور نبود باز هم او که در کدام جای مثلا پوینت کرده بود می رود از آنجا دیتا را اخذ می کند و میاد به این و این باز به این پاس می کند به پوینتر دبل و یا هم پوینتر تو پوینتر. پس میریم یک مثال آن را در IDE کار می کنیم. خب در اینجا از هم اول ما یک نمبر را معرفی میکنیم و در آن نمبر مثلا مستور میکنیم 22 و بعد از آن میاییم توسط ستار پی تی آر 1 یک اسمش را میگذاریم مساوی میدیم به همان ادرس نمبر و باز میاییم به دبل ستار و یا پوینتر تو پوینتر ptr2 پوینتر دوم چی میکنیم؟ ادرس. خب اینجا شما باید بگید که
ادرس نمبر استفاده می شود و یا PTR1. من منتظر می باشم برای شما. باید شما ببینید که کدام که استفاده می شود. خب باید بگیم PTR1. میاییم 3 تا پرینت میگیریم و در هر سه وریبل های بالا را ما چی میکنیم؟ پرینت میکنیم و میبینیم که چی برای ما پرینت میکند. نوشته میکنیم the value of number is و اینجا پرسندی و بعد از پرسندی ما در اینجا چی نوشته میکنیم؟ خب ما 1 2 3 و حالی خب این خودش the value of PTR1 و همچنان the value of PTR2 در اینجا نوشته میکنم. نمبر در اینجا هم ستار PTR1 و در پایین هم ستار PTR2 و بعد از کنترل S ما پروگرام خود را رن میکنم و میبینیم که باز هم ما به /n باید استفاده کنیم تا دیتای ما منظم باشد. باید کنترل S ما پروگرام خود را رن میکنیم. میبینیم که در همه جا برای ما 22. خب در اینجا چی میکند که وقتی ما PTR2 را کال کردیم میرود به ادرس PTR1. ادرس PTR1 چی استور میباشد؟ ادرس نمبر. در نمبر میآید چی استور هست؟ 22. پس آن را برای ما در PTR2 استور کرد. به همین ترتیب اگر PTR1 باشد میآید در ادرس نمبر، در نمبر هر چی استور باشد آن را برای ما نوشته میکنه. اگر ما بیایم نوشته کنم PTR، خب اول باید از دبل ستار بگیریم. PTR2 را ما دوباره معرفی میکنیم، مثلا 99 و بعد از آن میاییم آن را اینجا دوباره ما پرینت میکنیم. بعد از کنترل S میبینیم که برای ما چی کرد؟ آن را پرینت کرد. پس در این ما چی کردیم؟ دبل پوینتر و یا هم پوینتر تو پوینتر را خواندیم که ما می توانیم توسط یک پوینتر دیگه که باید ما آن را دبل پوینتر بگیریم. وقتی که ما یک پوینتر قبلی را ادرسش را میگیریم و ادرسش به کار ما می باشد در پروگرام ما، پس باید ما چی کنیم؟ آن را باز هم توسط دبل پوینتر ما ادرس آن را گرفته می توانیم. پس این بود درس امروزی ما. تا بعد، خدا نگهدار.